الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. و اما امروز هم در بحث و جستجو گنج دیگری از گنجینه‌های پنهان هستیم. موضوعی که خیلی مرتبط به سعادت و خوشبختی ما در دنیا هست و آرامشی رو که به انسان عطا می کند، از جمله مهمترین نتایج و دستاورد این گنجی است که امروز درباره اون صحبت خواهم کرد. خیلی ها در خانواده ها اونی که از نداری در هم و غم هست، اونی که در خانوادهش با همسرش اختلاف داره و اختلافشون هم برمیگرده به اینکه یا زن از مرد راضی نیست یا مرد از زن راضی نیست، یا پدر از فرزند راضی نیست یا فرزند از پدر و مادر راضی نیست، و یا اینکه از کسب و کار خودشون راضی نیستن، و یا از هر نوع موضوع دیگری که مرتبط به این قضیه هست. حالا یکی اونی که جوان دوست داره که زود بزرگ بشه، اونی که پیر آرزو میکنه کاش جوان بود، اونی که بیمار آرزو میکنه سالم بود، اونی که سالم آرزو میکرد که غنی بود، اونی که غنی آرزو میکنه که حالت دی. و به این شیوه هست که همه دارن اعلان نارضایتی میکنند و همه دارن اعلان نارضایتی میکنند. و اما گنج امروز ما گنج رضایت هست، راضی بودن به رضای خداوند. راضی بودن یک گنج بزرگه، اینکه راضی باشی به رضای خداوند. یکی از ارکان مهم ایمان به قضا و قدر هست و راضی بودن به قدر الهی. این کسی راضی باشه که خداوند هر چی رو مقدر کرده است حتما خیر است. و اما چیزی که مفهوم خیلی مهمیه مسئله راضی بودن، این رو باید بدونیم، یقین داشته باشیم که خداوند مالک نفع و ضرره، خداوند نافع و ضاره. غیر خداوند هیچ کسی دیگری نیست که بتونه مالک نفع و ضرر باشه. مالک نفع و ضرر بندگان خداوند در دستان پرقدرت خداوند قرار داره. و این یمسسک الله بضر فلا کاشف الا هو و این یریدک بخیر فلا راد لفضله. و اگر خداوند در آیه دیگری باز همین معنی میگه، اگر خداوند خیری رو به تو برسونه کسی نمیتونه اون رو رد کنه، و اگر شری رو به تو برسونه هیچ کسی هم نمیتونه اون رو رد کنه. و این یمسسک الله بضر فلا کاشف له الا هو، و کسی نیست که این ضرر رو برطرف کنه. لذا نفع و ضرر ملک خداونده و خداوند است که مالک اون هست. نقطه دوم این که خداوند خودش هست که متصرف در امور بندگانش هست و دخالت میکنه در اون رو به هر شیوهی که بخواهد تغییر میدهد و توجیه میکند و هیچ کسی نمیتونه جلو حکم خدا رو بگیره. لا معقب لحکمه، و تعقیب کننده و رد کننده حکم خداوند وجود نداره. و در آیات دیگری هم فرمود ولا راد لفضله، هیچ کسی هم نمیتونه فضل خدا رو رد کنه. اگه خدا بخواد به کسی نعمتی بده، اگه تمام خلایق هم جمع بشوند که اون رو منع کنند و رد کنند و جلوش رو بگیرند، هیچ کسی قادر به این نخواهد بود. و اون کسی که راضی نیست به رضای خداوند در هم و غم و درد و رنج همیشگی خواهد موند. و هر کسی که بخواهد از تنگنایی بیرون بیاید، اولین قدم اعلان رضایت و تسلیم شدن است. لذا به خاطر همین این آیه رو اگر دقت کنید فرمود و این یمسسک الله بضر فلا کاشف له الا هو و این یمسسک بخیر فهو علی کل شیء قدیر. خداوند بر هر چیزی قادر هست و اگر خیری باشه یا ضرری باشه فقط خداوند است که مالک اون هست. و خیلی مهمه این آیه که میفرماید و این یمسسک الله بضر، اگه خدا شما رو مس کنه، مس کردن یعنی این که دست رو بر روی چیزی بکشی، این مسه.
وقتی خدا ضرری رو به کسی برسونه، اگه بخواهد که کامل ضرر رو برسونه که منتهایی برای ضررهایی که خدا بخواد برسونه نیست، منتهایی برای قدرت خداوند نیست. خداوند قدرتش پایان نداره. خیر رسانی و شر رسانیش هم پایان نداره اگر بخواهد. لذا اون چیزی که ما در این دنیا میبینیم مسی از ضرر و مسی از نفعه، یعنی در واقع یک روتوش کمی، یک غباری از ضرر و سود و زیان به ما میرسه. وگرنه اگر خداوند بخواهد که کاملا ضرر برسونه، هیچ موجودی طاقتش رو نداره. و اگر بخواهد کاملا نفع برسونه، یعنی همه خیرها رو نصیب یک کسی بکنه، باز هم تاب و تحملش رو نداره. لذا فرمود یمسسک الله بضر فلا کاشف له الا هو. و بعضی وقتا سختی ها انسان رو دوچار انسان می شود، در زندگیش باعث میشه که مختل بشه و چیزهایی رو به چیزهایی گرفتار خواهد شد که شیرینی و لذت و آرامش و راحت رو از اون میگیره و کسی نمیدونه، فقط خداوند است که میتونه اون رو حل کنه. مفرج الکربات خداونده. و لذا اینه که انسان، و یکی از اهل علم میگه ان الضر یلفت الانسان الی نعم الله، ضرری که به تو میرسه تو رو متوجه نعمتهای دیگه میکنه. خیلی وقتا هست که ما غافلیم از داشته های خودمون، از نعمتهای خودمون غافلیم و راضی نیستیم بهشون. همیشه فکر میکنیم که همسایه از ما بهتره، همیشه فکر میکنیم که چون راضی نیستیم به داشته های خودمون، همیشه فکر میکنیم که همسر فلانی از همسر ما زیباتره، فلانی پولش از ما بیشتره، فرزنداش بهترن، فلان و فلان و فلان و همه اینها. هیچ وقت اعلان رضایت نمی کنیم از اینکه خداوند راضی باشیم به اونی که خداوند به ما داده از نعمت. ولذا هیچ وقتم بلا وقتی که به انسان میرسه، خداوند میخواد انسان رو آزمایش کنه که آیا راضی هست به رضای خداوند و صبر میکنه بر بلا تا خداوند اون رو براش رفع کنه. و این عالم فرمود فإن الله يرفع عنه الضر لئن ضر لا يستمر على الانسان. فرمود که همینو بدونید که خداوند ضرر رو از انسان دفع میکنه چون ضرر برای انسان ادامه نداره. لأن الضر لا يستمر على الانسان، ضرر بر انسان مدام و همیشگی نیست، بلکه گاهی هست و گاهی نیست. باز هم خیر و خوبی و خوشی همچنین هست، گاهی هست و گاهی نیست. مگر اینکه اگر کسی اعلان نارضایتی کند از خداوند و اعلان انزجار کنه و شروع کنه به جزع و فزع کردن و انزجار کردن، این بدانید بلایش طولانی خواهد بود. ولی اون کسی که اعلان میکنه و تسلیم میشه و رضایت اعلام میکنه، خدایا راضیم به رضای تو و شاکرم به نعمتهایی که بهم دادی، خداوند خیلی سریع برایش گشایش میفرستد. ولی اون کسی که همیشه اگر کار داره میگه این چه کاری من دارم، این چه وضعی من دارم، دائم و شکوه هست و اعلان رضایت نمی کنی. لذا گنج اعلان رضایت کردن از خداوند از همه چی مهمتره. زمانی تو خوشی خواهی دید که راضی باشی. اون کسی که راضیه به همسرش، عیب‌هایی هم داره، عیباش رو میشناسه ولی راضیه، خوشنود، خوشحال این که همسرش اینه و چشمش به همسایه نیست، این در زندگیش خوشحال خواهد بود. اونی که راضیه به فرزنداش، اونی که راضیه به مال و داراییش. وقتی که میگیم راضیه به این معنی نیست که تلاش نکنید برای بهتر شدن، نه، تلاش کنیم برای اینکه بهتر بشیم. و این دنیا هرچه از نعمتاش هست باید تلاش کنی برای به دست آوردنش، ولی برای کشف ضررها و دفع ضررها باید حتما به خداوند متوسل بشید و اسباب رو هم به کار ببرید. لذا میفرماید که ولا يرفع الحق قضاء في الخلق الا ان يرضى خلق الله بما انزل الله. خداوند زمانی بلا رو رفع میکنه که مردم راضی باشند به اون چیزی که خداوند فرستاده است. لذا راضی بودن به رضای خداوند نقطه اول و
مهم هست. باید حتما اعلان کنیم که این که راضی هستیم به اونی که خداوند به ما داده است. و این نقطه خیلی مهمی هست. شاید از نعمتهای بسیار بزرگ، نعمت کبیر و بزرگی که وجود داره اینه که ما راضی باشیم به اون نعمتی که خدا به ما داده است، به وجود خودمون، به شکل ظاهریمون، به امکاناتی که خدا داده اعلان رضایت کنیم. خدای شکرت که این رو داریم، میشد بدتر از این هم باشه. و بعد اون هست که نتیجه این اعلان رضایت آرامش در دل، سکونت در اعضا و جوارح هست و عقل درست کار خواهد کرد، قلب درست کار خواهد کرد. ولی وقتی که کسی دلش پر از هم و غمه، وقتی که دلش همیشه نارضایتی و شکوه درش هست، عقلش نارضایتی و شکوه درش هست، در نتیجه نه عقل درست کار میکنه، نه تصمیم‌های درستی خواهد گرفت و نه احساس و عواطف درستی هم در دل او شکل خواهد گرفت. چرا بعضیا خیلی مهربانند؟ چرا بعضیا خیلی دلرحمند؟ چرا خیلی محبت دارن؟ محبت و عشقشون به اون چیزی که دارن زیاده و اظهارش میکنن این رو به خاطر اینکه قلبشون در مسیر درستی قرار گرفته، هم و غم و نارضایتی رو کنار گذاشتن. وگرنه اگر انسان بخواهد به دنبال عیبجویی باشه، به دنبال ایراد و اشکال گرفتن باشه، به دنبال شکوه کردن باشه، میتونی از هر کسی ایراد بگیری. و مخصوصا این که هیچ کسی کامل نیست. همه ما در مشکلات قرار داریم، همه ما در ضعف ها قرار داریم، همه ما میتونیم در شرایط بدی یا بدتر از این باشیم. لذا اولا وقتی که انسان دلش درست کار کرد، مغزش، فکرش، عقلش درست کار کرد، هم تصمیم درست میگیره، هم احساس و عواطفش رو و مشاعرش رو درست اعلام میکنه و ابراز میکنه و در جای خود ابراز میکنه. یکی رو میبینی وقتی که عصبانی میشه دیگه حدود نمیشناسه. عصبانی که شد، اون چیزی که نباید به زبانش جاری بشه جاری میشه. از فحش دادن و تهمت زدن و ناسزا گفتن و بد و بیرا گفتن، علتش اینه که اون شخص نه عقلش درست کار میکنه و نه قلبش درست کار میکنه. به خاطر همینه که زبانش هم بد میگه. اون چیزی که میگه که ان الكلام لفی الفؤاد و انما جعل اللسان على الفؤاد دلیلا. میگه کلام در اصل حرفی که میزنیم در دله، ولی زبان سخنگوی دله. وقتی که حرفی رو زدی، اگه بد گفتی یعنی در دلت بده، اگه خوب گفتی یعنی در دلت خوبه. و اون آدمی که اهل رضایت هست و راضیه به رضای خداوند، اون انسان موفقیه. ببینید خیلی از احادیث بسیار مهمی وجود داره که پیامبر اکرم علیه السلام فرمودند ذاق طعم الایمان من رضی بالله ربا و بالاسلام دینا و بمحمد نبی و رسولا. میگه طعم و لذت ایمان رو میچشد کسی که راضی باشه به رضای خدا و به خداوندی خدا و تقدیرات الهی و اعمالی که خداوند مقدر کرده راضی باشه و همچنین به دین اسلام و شرایعش راضی باشه و اعتراضی بر اسلام نداشته باشه و به سنت پیامبر هم راضی. اگه کسی خوشنود بود به اینها، میگه لذت ایمان رو میچشه. راضی بودن به رضای خداوند و قضا و قدر بخشی از رضایت بالله است. و از جمله اذکاری که صبح و شام باید بخونیم، باید این رو بگیم رضیت بالله ربا و بالاسلام دینا و بمحمد صلی الله علیه و سلم نبی و رسولا. هر کسی این رو گفت حتما نتیجه خواهد گرفت و موفق خواهد شد. اینه که طعم ایمان، اولین گنجی که به دست میارید از گنجینه رضایت، لذت ایمان رو حس خواهی کرد. اون کسی که راضی به رضای خداوند لذت میبره و طعم ایمان رو میچشه. این نقطه دوم، آرامش پیدا میکنه. کسی که یکی از چیزهای خیلی مهمی که وجود داره اینه که ما چرا بعضی وقت شکوه میکنیم؟ وقتی چیزی رو از دست میدیم، وقتی چیزی رو فکر میکنیم مال ما هست و از دست دادیم، یا اینکه تلاش کردیم برای به دست آوردنش ولی موفق نشدیم. جوانی که میره خواستگاری یک دختری
بهش نمیدن، یا وابسته میشه به یه دختری بهش نمیدن، یا دختری به پسری بهش نمیدن. شروع میکنه دچار افسردگی میشه، دچار غم و هم میشه، دچار ناراحتی های بسیار زیاد میشه، زخم معده میگیره و دهها مشکل دیگری که براش وجود میاد. چرا؟ چون راضی نبوده به قدر الهی. اتفاق افتاد و ندادن، طرف مقابل پشیمون شد همسر شما بشه. اگه بگی و یک چیزی که پیامبر علیه السلام به ما یاد داده، فرمود هر وقتی مصیبتی به شما اومد بگو انا لله و انا الیه راجعون، اللهم اجرنی فی مصیبتی واخلفنی خیرا منها، واخلفنی خیرا منها. میگه خدایا، اولا میگه انا لله و انا الیه راجعون، ما از خداییم و به سوی خدا برمیگردیم، هر چی که داریم مال ما نیست اصلا. اولا اعلان این میکنه که هیچ چیزی ملکیت تو رو نداره، متعلق به تو نیست. به همین دلیل بعدش میگه خدای به من در این مصیبت اجر بده و جایگزین بهتری برای من قرار بده. ولی اگر ادامه دادی به مزاحمت، ادامه دادی به داد و فریاد، ادامه دادی به این که نه من خودمو میکشم، خیلی این رو میگن، میگه خودمو میکشم، خودمو میسوزونم، بلا و ناراحتی و بدبختی و مزاحمت و اذیت و آزار برای خودش و دیگران. چرا؟ چون فلانی با ازدواجش موافقت نکرده. نتیجه این همه داد و فریاد و ناراحتی اینه که تو راضی نبودی به رضای خداوند. اگر راضی میبودی به رضای خداوند این گونه نمیشد و آرامش پیدا میکردی، تسلیم امر خدا میشدی، میگفتی انا لله و انا الیه راجعون. اینه که انا لله و انا الیه راجعون که میگی، یعنی دو دست و بالا میبری و میگی تسلیم امر خدا میشی و یقین پیدا میکنی به این که خداوند حکیم حمیده و اون اتفاقی که افتاده حتما خیلی درش بوده. چه بسا شما ازدواج کنید و در ازدواجتون ناموفق می شدید. لذا اولین قدم رسیدن به راحتی، به آرامش، به خوشبختی و سعادت تسلیم شدن و راضی بودن به رضای خداونده. پس رضایت گنج مهمی است و این گنج پنهان رو فراموش نکنید. در جلسه بعدی هم ادامه همین موضوع رو خواهم گفت. همه شما را به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.